سلام، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. امروز بیت کوین میبینیم که $89,000 امریکایی است. تاریخ هفته دسامبر 2025 است. قیمت بیت کوین $89,000 امریکایی، اتریوم $3,000 امریکایی، بی ان بی تقریبا $900 امریکایی، XRP $2، سولانا اکسل 32، ترون 0.28، دوج کوین 0.13 و کاردونام 0.41. این درز برتر مارکت است که به این شکل جریان داره. ترس و طمع داخل مارکت کم کم از ترس خیلی زیاد که ده بود داخل تاریخ 22 نوامبر بود که آدم چند وقت پیش بود که براتون ویدیوم ساخته بودیم که اون زمان ترس شدید داخل مارکت بود که در سال 2025 این پایین ترین ترس بود که ما تجربه کردیم و اکثری میشم داخل دسامبر 9 2024 بوده که از یک سال قبل بوده که ما 83 دیدیم، یعنی که بلندترینش بوده. پس فعلا آمده از نه 10 است نه 83 است بلکه 22 است. هر زمانی که رو به بالا میره مثلا نارنجی میشه ثبت میشه با ما اندازه بازار همچنان بالا میره، چون مردم طمعش زیادتر میشه و هر زمانی که سبز میشه مردم طمع میکنه و او وقت فروش میباشه. ولی زمانی که اینجا ما مارکت سرخ داریم یا همگی ترسیدن، یکی اینجا ببینید CMS Crypto Fear and Greed Index، اندکس ترس و طمع است و اینی هم پرایس بیت کوین است. بیت کوین والیوم است، والیومش حالا کار نداریم ولی ما پرایسش هم مثلا کار داریم. والیوم اگر نشان بدیم اینجا نشان داده میشه که چقدر والیوم بالا شده یا پایین و بالا باشه. وقتی رست بکنیم ببینید اینجا ما قیمت بیت کوین، البته هر زمانی که سبز بوده بیت کوین هم تونسته که سبز در سقفا بوده و زمانی که بیت کوین پایین آمده، از قبل از اینکه بیت کوین پایین بیاد شروع کرده اینجا با ترس. میبینید اینجا منطقی نبوده که آنقدر بیت کوین پایین آمده باشه، ولی بعد از چند مدتی که مردم ترسیدن بیت کوین یعنی کف خود دیده و بعدش از سرخی پس دوباره بیت کوین بالا رفت. کسایی که در سرخی خریدن قیمت بیت کوین چندی خریدن؟ مثلا بیت کوین $82 خریده بودن، در حالی که در وقتی که سبز بود بازار چند بود؟ $1,06,000 امریکایی بود. یعنی دقیقاً تونستن که پیدا بکنن نقطه خرید خوب برای بیت کوین. حالا اینجا وقت خرید برای بیت کوین بوده، پس وقت خریدیم کجا باید بفروشیم؟ مناطقی که اکستریم گرید است، یعنی اینجایی که ما آمدن همگی طمع میکنن یا مثلا این سقفایی که از اینجا ببینین زمانی که مردم طمع کردن بیت کوین هی بلند رفته و بعد شروع کرد رو به پایین اومدن. هر زمانی که پایین میاد بیت کوین همچنان قیمتش رو به پایین میاد. اینجا ببینین ترس و طمع رشد میکنن رو به پایین میخواد بیاد، قیمت بیت کوین هم پایین میاد چون سرمایه گذارا ترسیدن و زمانی که پس دوباره میخواد بالا بره قیمت بیت کوین هم بالا میره، پایین میره یا هم پایین میره. ولی یگانه سیگنالی که بعض اوقات برای ما و شما میده است که این اندکس قبلتر از قیمت بیت کوین شکل میگیره، یعنی که تا اینکه بیت کوین در واز مدت پایین و بالا بره اتوماتیکی شکل گرفته و این شروع میکنه خدا. مثلا اینجا شروع کرد به نارنجی شدن و از سبز به نارنجی آمد، به ما سیگنال از این میده که بازار وقتش خوب نیست، خرید نیست. یعنی وقتی که مثلا بازار میشکنه، حتی من یک بار گل خوردم اینجا ویدیو میگرفتم سبز بود، کمی دیگه هم سبزتر شد اما بفروشیم یا شورت بگیریم، ولی لانتری کمی دیگه سبزتر نشدی ولی قیمت رفت ایتیچ خود زد و بعد از اون پس دوباره پایین. ولی حالا فعلا براتون میگم که وقت خوب خرید برای بیت کوین اتریوم یاست و اینجا زمان خوب خرید برای بیت کوین اتریوم و حالا همچنان خوب خرید برای بیت کوین اتریوم است. هر قدر دیگه هم که ترس پایین تر بیاد به ما اندازه ما میتونیم که زیادتر بخریم و زیادتر پول برای خود درآمد داشته باشیم. حالا یکی دیگه بچه‌ها بسیار میگفتن که نمیفهم برای پول نامدن اینا آمده. من روزانه ترید خود داخل صرافی وکس میکنم. اینجا اگر ببینین برای ما آمده که فیوچر بونس RFC تا $30 برای ما میته، به خاطر که $1,000 ترید من شده و این اکسترا 5 قسمی و فلان. مثلا و اینجا هم دیگه آمده که اگه تو $3 ترید داشته باشی مثلا فیوچرز یا اسپات بر تو میته، مثلا یک کلیک بکنم ببین داخل صرافی میرم و اینجا ما چند دارم بعدی که ترید کردیم انجام دادیم پولم از اینجا کشیدم، پس دوباره $5 امریکایی است کشیدم. منظوری میاد که داخل اسپات بردیم و یا هم که داخل صرافی خود بردیم. ولی مثلا متوجه میشم که ما قیمت بالا میره، فرض بکنین قیمت از اینجا میخواد رو بالا بره، من مکمل $5 پایین میکشم و اینجا مثلا ضرب 400 عطا میتونم میشه بکنیم یا شورت بکنم 400 شورتش بکنم. اوکی، یعنی پول ما 400 برابر میشه و زمانی که من فقط $5 داشته باشم و ضرب 400 بکنم با $1,500 ما ترید میکنم. حالا مثلا اینجا فکر میکنم قیمت بالا میره من لانگش میگیرم، حالا $5 است اینم از صرافی است. من اینجا یک پوزیشن لانگ باز میکنم. اینجا ببینین برای من نشان میده زودم لیکوید میکنه. اگر قیمت رو با پایین رفت خیلی زود لیکویدیت میکنه. اینجا مثلا لیکوید پرایس هست، لیکوید پرایس 89312 89394 است 12 مثلا اینجا بیاید 312 اینجا بیاید مثلا من لیکوید هستم قشنگ. اینجا مثلا این منطقه من قشنگ لیکوید هستم. به اینجا براتون
من خط بکشم اینجا رو 89312 89312 اینجا اگه بازار آمد من قشنگ لیکوید هستم و پولای من صفر میشه، به خاطر ما لیورج 400 گرفتیم چون $5 صرافی سال 400 اگر بیای قیمت مثلا به اینجا برسه 89666 به ام تی پی خودم میندازم 89666 مثلا $4 فایده میکنم که 117% فایده میشه. اوکی میزنم و $4 فایده اینجا میباشه. اگر آمد لیکوید میکنه پول صرافی از بین میره خلاص میشه، ولی اگر رفتم طرف سود پول رو میتونم اون پیسه که فایده گرفته میتونم از صرافی خارج بکنم باشه. و همچنان متوجه باشه وقتی ضریب 400 میگیرین کمیسیون یا کمیشن صرافی همچنان بالا میره. حالا البته پولای مفت و رایگانه بودن داخل لینک براتون لینک های رو موندیم که از بخش ایونت ها شما میرین بعضی اکتیویتی ها رو انجام میدین و شما وقتی واجد شرایط باشین برای شما پولای رو میته که شما میتونین با اون ترید بکنین. و خوبی صرافی هست که ارزهای جدیدی که داخل بازار میاد اولین صرافی هست که اینجا لیست میشه، یعنی که ارزها رو میتونین در وقتایی که نو لیست میشه میتونین که خریداری بکنین. اینجا هست و لیکویدیشن خوب هم داره و صرافی نیست که خیلی هم بد باشه. بجای بسیار صرافی هایی که ایراز هویت داره میتونین از استفاده بکنین و جوایز خوبی هم از این صرافی بگیرین. حالا همونطور که میبینین پوزیشن من 10% ضرر است رو به پایین اومده. حالا من میگذارم یا لیکوید مرا میسازه یا این که مکمل از اینجا ما پول خوب میبریم. حالا میریم لیکویدیشن مپ میبینیم. اگر بریم ما بیت کوین اول ببینم بیت کوین با کدام سمت روان است، سمبلش هست، سمبل گرفتیم، بی تی سی دو هفته ای گرفتیم. حالا ببینین یکی از جای خطرناک ما داریم اینجا قیمت 72000 73000 خیلی امکان میده که بازار یک به یک بام یک شادو پس دوباره جمع کنه. ولی اینجا بزرگترین جایی که لیکویدیشن وجود داره اینجا هست. مثلا ببینین هر چقدر که رنگش زردتر میباشه به ما اندازه بازار لیکویدیشنش بیشتر میباشه. و اینجا حتی اینجا هم لیکویدیشن داریم ولی کم است. اینجا بیشترین لیکویدیشن هم داریم بین قیمت 94000 تا 95000 بعد تا سقف 97000 ما داریم لیکویدیشن. یعنی امکان داره که بیت کوین بتونه به اون طرف بره، یعنی رو بالا بره امکان زیاد میاد چون لیکویدیشن زیاد وجود داره. و اتریوم اگر ما ببینیم دو هفته ایشه اتریوم لیکویدیشنش بیشتر از نسبت به بیت کوین چون آلت کوین های زیاد هست، چون شرط زنی زیاد است، آپشن داخل زیاد میگیرن و همه چیز دیگه. حالا اگه ببینیم اتریوم بزرگترینش اینجا هست 83 میلیون 100 میلیون مثلا 30 میلیون اینجا 109 33 109 مثلا 54 میلیون در قیمت 2200 2300 و اینجا مثلا 36 میلیون 100 میلیون 133 165 166 72 در قیمت 2400 و اینجا اگه بریم 108 130 109 از 100 104 از 100 پایین اصلا نیست. اینجا قیمت چند است؟ لیکویدیشنش 2600 2000 مثلا 2600 بگیرنشه. اینجا دیگه کوتا مدت داره 1140 میلیون 80 میلیون مثلا اینجا قیمت 2950 یا داره و بالا را اگه ببینیم 102 میلیون مثلا 120 174 45 42 46 تا با کجا تا مثلا قیمت های تا قیمت 3642 ما لیکویدیشن های داریم، هم پایین هم بالا داریم. ولی زور پایین هم همچنان است. اگر بیت کوین رو به بالا بره میتونه که یا بره لیکویدیشن های رو بالا اول جمع میکنن بعدش بیاد دوباره پایین میکنن یا اینکه پوزیشن ها بسته شود. دیگه وقتی قیمت بالا میره تریدرها شروع میکنن به بسته کردن و پوزیشن ها لیکوید نمیشه. اگر قیمت پایین بیاد اولین جایی که میتونه قیمت پایین $2600 آمریکایی خود بود به خاطر که لیکویدیشن بزرگ ما اینجا داریم که اینجا ببینید صدها میلیون دلار خو است فقط به خاطر لیکویدیشن. و صرافی‌های ارز دیجیتال کارهای خود کردن و در بجای از اینکه مثلا فیوچرز است که لیکوید میکنه ولی فیوچرز نشان دهنده ازی نیست که بازار اسپات قیمتش تا بالا بکنه. ولی صرافی‌ها مثلا کتله عظیمی یا مثلا بخش از بزرگ از ارز دیجیتال پیش خود دارن، مثلا بایننس مثلا کوین بیس، اینا وقتی میبینن که لیکویدیشن های صدها میلیون دلار اونجا موجود داره با فروش یا خرید در بخش اسپات میتونن قیمت پایین بره و لیکویدیشن رو کلا لیکوید بکنن، پول جیب صرافی میره و اون وینر هستن یا برنده هستن. و وقتی اونا برنده باشن به این معنی هست که
ما شما ضرر میکنیم و از این خاطر لطفا لیورج بلند نگیرین که شما را لیکوید میکنه. مثل که من همین چند دقیقه پیش لیکوید شدم. اینجا تایم فریم هست 5 دقیقه. پوزیشن اینجا باز کردم که رو بالا خود رفت نرفت آمد و لیکویدم کرد. چرا؟ به خاطر که ما لیورج 400 گرفتم. حالا مثلا دیگه پول کافی هم ندارم که من پوزیشن بگیرم، ولی 0.05 داشتم، باز لیورج 400 گرفتم ولی بازم دوباره من لیکوید شدم. این که است به خاطر از این است که شما از یک پن بگیرین، آموزش بگیرین که $5 یک صرافی برای من داد، اگر من بیایم ناقی وقتی که ویدیو میسازم فکر نکنم پوزیشن بگیرم لیکوید میشم و شما پولای اصلی خود قسم میتونین که بسیار زود لیکوید بکنین. و ببینید به چی آسانی 400 ضریب 400 چگونه میتونه که ما لیکوید بسازه. و یک خبر خوش دیگه می است که ما در آینده میخوایم که برای بینندگان ما، کسایی که ویدیو را لایک میکنن، کامنت میگذارن و اکتیو هستن داخل سوشال میدیا ما، داخل یوتیوب ما پراپ مانی برای شما میتونیم. اگر شما میفهمین که پراپ مانی چی است حتما در کامنت نوشته بکنین و اگر شما کسایی هستین که ویدیو ما را همیشه میبینین داخل کامنت نوشته بکنین که شما یکی از اونها هستین و ما با قید قره و یا اینکه خود ما انتخاب خود کردیم از بین کسایی که کامنت های خوب میتونه و ویدیو ما را شیر میکنن، لایک میکنن، ما را سابسکرایب داره، ما برای از اینا یک پراپ مانی، یک پول را بتیم که با او پول بتونن پول اولیه ترید از اینا باشه و با او بتونن که شروع بکنن تریدینگ داخل ارزهای دیجیتال. و کسایی که خصوصا از صرافی ویکس استفاده میکنن، از لینک دیسکریپشن که ما براتون گذاشتیم از این استفاده میکنن و ثبت نام میکنن، برای اونها اولویت داده میشه که ما برای شما پراپ مانی میتونیم که شما با او میتونین که ترید انجام بدین. بله فقط منتظر باشین، در روزهای بعدی ما برای شما حتما حوال خواهد دادم. حتما اینستاگرام ما را فالو داشته باشین در پایین، چون در استوریای اینستاگرام ما برای شما خواهد موندم و هر کسی که برنده شد و تعداد زیاد را میخوایم که برنده شون و اونا بتونن که پول بیشتری بگیرن و ما یک بندل یا پکیج را از پیش پراپ مانی میگیریم و این تقسیم میکنیم برای شما و انجامش میدیم برای شما. ان شاء الله شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما. حتما این ویدیو رو لایک بکنین و با دوستاتون شریک بسازین.